ناگزیر. باورم کن که فقط باور تو تونه قفل قفص رو بشکنه. منم اون یاسمون بی دلیل، منم اون یک کوله راه ناگزیر. این ستاره شبای مشتقی پر پرواز منو ازم نگیر، ازم نگیر.
تا بردم بابا 10 تا بردم از این لحظه برو جلو سازی پول بیاد جلو سوا میکنه خانم یه نگاه بده سرعی نمی کنی ها یه نگاه بده سرعی خانم بره عراض شد بره خانم پوشی بالا 398 هستم پول بارچش هم نمیشه بیا جلو چه میدامون عراجی 600 نمانی اون عراجی 600 داری با شما میگه
بفرمایید دام تازه. بیا یه نفر بیکاره بیانده رزومه مادر این نیست. ولی یه بخشی هست ما با انها باید بگیم که
بده